مسئله 4.35 توی این مسئله یک خرپا داده شده که در حال تعادل قرار داره و یک وزنه یا نیروی L داره بهش وارد میشه. میگه که بیاید نیروها رو توی BC و توی CG، توی عضوهای BC و CG پیدا کنید. خب ابتدا من برم عکس العمل تکیهگاه ها رو به خصوص تکیهگاه E رو حساب کنم. توی تکیهگاه E ما یک نیروی عمود خواهیم داشت به اسم E یا بذاریم FE، اینجا FE. خب اگر ما بیایم و حول نقطه A گشتاور بگیریم میتونیم تکیهگاه FE رو نیروش رو پیدا بکنیم. خب پس می نویسم سیگما M حول A برابر با 0. خب چی به من میده؟ میده L ضرب در فاصلش که این طول باشه. ضمناً اعضای این خرپا رو گفته همشون طولهاشون A هست. پس این A، اینم A، زاویه رو هم داریم 30 درجه. پس میشه L ضرب در 2A کوسینوس 30 درجه. L ضرب در 2A کوسینوس 30 درجه مساوی هست با، خب بریم سراغ نیروی دیگر خودمون که FE هست، مساویه با FE ضرب در، خب FE عمود بر این خرپا هست و ما فاصلش رو لازم داریم. فاصلش رو میتونیم به این شکل پیدا بکنیم. این زاویه 90 درجه هست، این زاویه 60، پس این زاویه 30 خواهد بود. زاویه 60 درجه به خاطر اینکه مثلث ها متساوی الاضلاع هستند. خب پس این فاصله رو ما الان مد نظر داریم برای اینکه گشتاور FE رو حول نقطه A بتونیم حساب کنیم. یعنی FE در اصل منتقل میشه به این نقطه. خب طول رو داریم 3A، این زاویه هم 30 درجه هست، پس این فاصله میشه 3A سینوس 30 درجه. پس ضرب در 3A سینوس 30 درجه. خب میتونیم از این رابطه مقدار FE رو حساب کنیم. مقدار FE میشود 2 ضرب در کوسینوس 30 درجه تقسیم بر سینوس 30 درجه که نیم هست، 1 تقسیم بر 3 هم لازم داره، میشه 1 ممیز 15 صدم 15 صدم 1 ممیز 15 صدم L. این میشه مقدار عکس‌العمل تکیهگاه E. خب این شکل رو تمیزش بکنیم. خب حالا بریم سراغ پیدا کردن نیرو توی عضوهای BC و CG. اگر من بیام خرپا رو به این شکل برش بزنم، یه برش میزنم از این مقطع به این شکل، اینجا به این شکل خرپا رو بیایم و برش بزنیم. خب نیروها توی خرپا حالا به چه شکلی می شود؟ نیرو توی خرپا ما یک نیرو اینجا به این شکل مثلا داریم، یک نیرو از این طرف خواهیم داشت و یک نیرو هم مثلا اینجا به این شکل. خب الان میتونم بیام و نیرو توی عضوهای مختلف رو با این سکشنی که زدم به دست بیارم. مثلا میام برای این تیکه پایین حول نقطه G گشتاور میگیرم. پس برای قسمت پایین خرپا می نویسم سیگما M حول G مساوی با 0. اگر حول G گشتاور بگیریم این نیرو و این نیرو هست میشه، یه نیروی L باقی میمونه، یه نیروی تکیهگاهی باقی میمونه و یک نیروی BC که مد نظر ما هست. خب پس می نویسم سیگما M حول G مساوی 0. خب حالا چی به من میده؟ یه نیروی L رو داریم که بایستی ضرب در فاصلش بشه. فاصله رو چون این طول رو داریم A، زاویه هم 30 درجه هست، میشه C کوسینوس، میشه A کوسینوس 30 درجه. پس می نویسم L ضرب در A کوسینوس 30 درجه با علامت ساعت گرد حول نقطه G میگرده، دوران گشتاور ایجاد میکنه. یه دونه FE اینجا دارم، FE اینجا دارم که بایستی ضرب در فاصلش تا اینجا بشه. زاویه رو داشتیم 30 درجه، این طول هم 2 تا A میشه، پس میشه علامتش هم پاد ساعت گرد گشتاور ایجاد میکنه. میشه FE مقدارش رو داریم 1 ممیز 15 صدم L ضرب در فاصلش که میشه 2A سینوس 30 درجه، 2A سینوس 30 درجه. خب یه نیروی BC هم داریم اینجا
که گشت آور ساعتگرد حول جی ایجاد میکنه. پس به اضافه با بی سی ضرب در فاصلش هم میشه این فاصله. اگر این زاویه 30 درجه باشه، طول ظل هم آ باشه، میشه ضرب در آ کوسینوس 30 درجه. پس ضرب در آ کوسینوس 30 درجه مساوی 0. خب میتونیم از این رابطه مقدار بی سی رو به دست بیاریم. این آها که از همه طرف ساده میشه، مقدار بی سی بر حسب ال از این محاسبات به دست میاد. مقدار بی سی میشود، اگر حسابش بکنیم، مقدار بی سی میشود ممیز 33 صدم ال. این مقدار بی سی. خب حالا برای پیدا کردن مقدار سی جی چه کار میکنیم؟ سی جی این عضوه، من الان بی سی رو دارم، میتونم بیام و حول نقطه F گشتاور بنویسم. پس مینویسم سیگما M حول F برابر با 0. ببینیم حالا چی ایجاد میشه. اگر حول F گشتاور بگیریم، خب مقدار جی اف حذف میشه، ال باقی میمونه، این نیرو باقی میمونه، این نیرو باقی میمونه و مقدار ای اف هم باقی میمونه. خب یکی یکی گشتاور میگیرم حول نقطه F. اگر حول نقطه F گشتاور بگیریم، این مقدار ال هم حذف میشه یه دونه اف ای که مقدار اف ای رو قبلا داشتیم. مقدار اف ای به دست اومده 1.15 صدم ال. 1.15 صدم ال ضرب در فاصلش، این فاصله زاویه رو داریم 30 درجه. پس این فاصله میشه آ سینوس 30 درجه. به صورت پاد ساعتگرد هم هست، پس ضرب در آ سینوس 30 درجه. خب این مقدار اف ای. یه مقدار سی جی داریم، پس که گشتاور ساعتگرد ایجاد میکنه به اضافه سی جی که مد نظر ما هست، ضرب در فاصلش هم که میشه، اگر زاویه 30 درجه باشه، میشه آ کوسینوس 30 درجه. پس ضرب در آ کوسینوس 30 درجه. یه بی سی هم به صورت ساعتگرد گشتاور ایجاد میکنه اون هم. پس به اضافه بی سی رو مقدارش رو داشتیم 33 صدم ال ممیز 33 صدم ال ضرب در این فاصله در اصل، این هم هست آ کوسینوس 30 درجه مساوی با 0. میتونیم از این رابطه مقدار سی جی رو حساب کنیم. اگر مقدار سی جی رو حساب کنیم، مقدار سی جی هم ممیز 33 صدم ال خواهد بود. پس مقدار نیرو توی سی جی و بی سی به دست اومد.